مسئله 1.55. توی این مسئله یک قاب داده شده، میگه که اگر قطر پین ها در آ برابر 8 میلیمتر باشه و قطر پین در آ 8 میلیمتر باشه و در بی و دی در این نقاط برابر 12 میلیمتر باشه، اگر که تنش برشی ها 100 مگاپاسکال و تنش برشی ها 100 مگاپاسکال برای همه پین ها و تنش مجاز عمودی باشه 250 مگاپاسکال توی این دوتا عضو، اینجا عضو بی دی دوبل هست، میبینیم دوتا عضو هست، نمای از این طرف رو اگر داشته باشیم عضو بی دی دوبل هست، دوتا عضو داشته باشیم، با در نظر گرفتن ضریب میانه 3 بار مجاز پی رو حساب کنید، ببینید این سازه چقدر نیرو تحمل میکنه. خب برای اینکه بیایم و مسئله رو محاسباتش رو انجام بدیم، اول لازمه استاتیک مسئله رو حل کنیم و ببینیم نیروهایی که توی نقاط آ و بی قرار میگیرن یا ایجاد میشن به واسطه نیروی پی چقدر هست. خب پس اول میام سراغ استاتیک مسئله. من این عضو ABC رو میکشمش. عضو ABC یک عضو هست به این شکل که در نقطه آ ما یه پین داریم، این دوتا مؤلفه نیرویش اسمشو میذارم آی وای و یه آی ایکس. توی نقطه B چون عضو BD یه عضو دو نیرویی یا دو سرمفصل هست، فقط یک نیرو وجود داره، پس اینجا یک نیروی بی وای میذارم، یه نیروی پی هم اینجا قرار دارم. خب قرار داره، پس از صورت مسئله مشخصه که مقدار نیروی آی ایکس برابر با 0، چون این جسم در راستای ایکس هیچ نیرویی نداره. خب برای محاسبه مقادیر آی وای و بی وای میام و گشتاور میگیرم. مثلا میگم سیگما ام گشتاور حول نقطه آ برابر با 0. خب اگر حول نقطه آ گشتاور بگیریم، این مؤلفه آی وای حذف میشه و میتونیم گشتاور رو به این شکل بنویسیم پی ضرب در بازوش، پی ضرب در بازو که بازو هست 180 به اضافه 200 میشه 380. پی ضرب در 380 برابر با بی وای ضرب در بازوش چقدر هست؟ 200. پس ضرب در 200. اینجوری بی وای بر حسب پی به دست میاد. بی وای میشه 380 تقسیم بر 200 میشه 1.9. خب بی وای میشه 1.9 پی. پس هر چقدر اینجا من نیروی پی داشته باشم، توی پین بی ما مقدار 1.9 برابرش رو داریم. خب یه دونه معادله سیگما اف وای مساویه با 0 هم می نویسم. خب میشه آی وای رو به بالا به اضافه با آی وای رو به بالا به اضافه با بی وای منهای پی برابر با 0. مقدار بی وای هست 1.9 پی، پس میتونم مقدار آی وای رو بر حسب پی به دستش بیارم. 1.9 پی منهای پی میشه 9 پی، میره اون طرف تساوی. آی وای مقدارش میشه منهای با 9 پی. این معنیش اینه که آی وای جهتش برعکس بوده. جهت آی وای رو من بایستی رو به پایین میگرفتم. پس ما آی وای داریم اینجا به مقدار 9 پی که رو به پایین هست. خب مقدار آی وای و مقدار بی وای رو به دست آوردم. پس من توی نقطه آ یک نیروی 9 پی دارم و توی نقطه بی یک نیروی 1.9 پی دارم. خب خلاصش رو بنویسم. اینجا می نویسم آی وای برابر با 9 پی و بی وای برابر با 1.9 پی. خب ضمناً مقدار بی وای چون رو به بالا در اومده، این معنیش اینه که عضو بی دی تحت فشار هست. یعنی من اگر عضو بی دی رو هم اینجا میکشیدمش، بایستی بی وای رو در این سمت قرار میدادم، اینجا همین پایینش پینش رو بایستی قرار میدادم بی وای. پس عضو بی دی تحت فشار هست. از روی شکل هم میشه متوجه شد وقتی من نیروی پی رو دارم وارد میکنم، این عضو بی دی رو به پایین فشار داده میشه. خب این مقادیر نیروها. حالا میریم سراغ تجزیه تحلیل ها. توی نقطه آ ما یک پین داریم که اگر قرار باشه ببره، از دو نقطه اتصالش به محل در اصل بین پین و عضو بریده میشه. پس دو تا سطح مقطع داریم. من تحلیل میکنم، مینویسم پین آ. اگر پین آ رو بخوایم تحلیل کنیم،
پین آ میشه تau برابر با نیرو به سطح مقطع و ضریب اطمینان رو هم میذارم این زیر. خب تنش برشی توی پین رو داده چقدر داده 100 مگاپاسکال تنش برشی رو. پس 100 مگاپاسکال 100 ضرب در 10 به توان 6 ضریب اطمینان رو هم داشتیم 3 برابر با نیرو چقدر بوده توی پین آ؟ توی پین آ بوده 9 پی. پس میذارم 9 پی تقسیم بر مساحت. پین آ مساحتش میشه 2 چون 2 مساحت داریم 2 پی ضرب در خب پین آ شعاعش بوده 8 میلی متر، قطرش بوده 8 میلی متر، شعاعش میشه 4 میلی متر. پس 4 به توان 2 10 به توان منهای 6 رو هم میذارم برای اینکه تبدیلش بکنم به متر. خب میتونم از این رابطه مقدار پی رو به دست بیارم. مقدار پی رو حسابش کنیم میشه 100 این 10 به توان منهای 6 با این 10 به توان 6 با هم ساده میشن، میشه 100 ضرب در 2 ضرب در 3 و 14 ضرب در 16 4 به توان 2 در است تقسیم بر 3 تقسیم بر ممیز 9. مقدارش میشه 3 ممیز میشه 3 ممیز 26 صدم کیلو نیوتن. این مقدار نیروی پیه برای اینکه پین آ ببره. خب حالا میرم سراغ مثلا پین بی. پین بی چه اتفاقی میفته؟ پین بی هم 2 سطح مقطع داره. پس برای پین بی می نویسم، حالا اینجا بنویسم پین بی. برای پین بی هم به همین ترتیب تau تقسیم بر ضریب اطمینان، تau تقسیم بر ضریب اطمینان برابر با نیرو به سطح مقطع. خب تau رو داریم تنش برشی 100 مگاپاسکال 100 ضرب در 10 به توان 6 ضریب اطمینان 3 برابر با نیرو تو پین بی چقدر هست؟ تو پین بی نیرو هست 1.9 پی. 1.9 ضرب در پی تقسیم بر مساحت توی پین بی مساحت بریده شده هم 2 سطح مقطع هست. پس 2 مساحت 2 پی ضرب در قطر پین بی رو داریم 12 میلی متر ضرب در 6 به توان 2 این هم ضرب در 6 به توان 2 ضرب در 10 به توان منهای 6 که تبدیلش بکنه به متر. خب میتونیم حالا پین بی رو محاسبه کنیم. این 10 به توان 6 با 10 به توان منهای 6 ساده میشه و بقیهش رو میشه حساب کرد. 100 ضرب در 2 ضرب در 3 و 14 ضرب در 36 تقسیم بر 3 تقسیم بر 1.9. خب نیروی پی میشود 3 ممیز 97 صدم. 3.97 صدم کیلو نیوتن میشه نیرویی که باعث بریده شدن پین بی میشه. پس پین آ با نیروی 3.26 میبره، پین بی با نیروی 3.97 صدم یا به اصطلاح 4. حالا بریم عضو بی دی رو حساب کنیم، ببینیم عضو بی دی چه اتفاقی براش میفته. پین دی هم مشابه پین بی هست دیگه. پس پین بی و دی شبیه همن، همه چیزشون مثل همه، یعنی ابعاد اندازه، جنس، حتی مساحت بریده شده که 2 هست، همشون مثل هم. پس پین بی و دی شبیه هم خواهند بود، محاسباتشون شبیه همه. بریم سراغ عضو بی دی. اگر بیام سراغ عضو بی دی تحت فشار هست، پس از رابطه سیگما برابر با پی به آ میرم محاسبه میکنم، ضریب اطمینان رو هم قرار میدم. عضو بی دی رو گفته تنش مجازش 250 مگاپاسکال هست، پس من می‌نویسم 250 ضرب در 10 به توان 6 ضرب در 10 به توان 6 تقسیم بر ضریب اطمینان برابر با. خب نیرو توی عضو بی دی چقدر بود؟ توی عضو بی دی یعنی همون نیروی بی مقدارش هست 1.9 پی، پس برابر با 1.9 پی تقسیم بر مساحت. خب مساحت عضو بی دی چقدر هست؟ عرضش رو داده 20 میلی متر و ضخامتش رو داده 8 میلی متر. ضمناً 2 عضو هم داریم، پس میذارم 2 مساحتش هم میشه 20 مساحتش هم میشه 20 ضرب در 8 میلی متر ضرب در 10 به توان منهای 6 برای اینکه تبدیل بشه به متر. خب حالا میتونم نیروی پی رو محاسبه کنم. نیروی پی این 2 10 به توان منهای 6 و 10 به توان 6 هم ساده میشه 250 ضرب در 2 ضرب در 20 ضرب در 8 تقسیم بر 3
تقسیم بر 1.9. خب میشه پی برابر با 14.04 کیلو نیوتن. خب ببینید ما الان یک نیروی 14 کیلو نیوتنی داریم برای اینکه عضو بیدی ببره یا خراب بشه. یک نیروی 3.97 تایی داریم برای اینکه پین بی ببره و یک نیروی 3.26 تایی داریم برای اینکه پین آ ببره. خب کوچکترین نیرو یعنی پی برابر با 3.26 میشه جواب مسئله، چون اگر نیرو از این بیشتر باشه پین آ که ضعیفترین پین هست زودتر میبره. پس جواب مسئله میشه نیرو برابر با 3.26 کیلو نیوتن.